شب یلدا در مذهب مهر میترائیزم ایران خیلی محترم بوده، خیلی عزیز بوده و فلان. زمانی که دیانت زرتشت روش پیدا میکنه، همه جای ایران رو فرا میگیره، میترائیستا اندک اندک به اروپا میرن و کشیده میشه مذهب میترا به اروپا و اروپایی هم قبول میکنه و این تقریبا میشه مصادف با مثلا قرن سوم چهارم میلادی است که از اون زمان در مسیحیت تولد خورشید که یلدا باشه با تولد مسیح علیه السلام یکی میشه. یعنی در اروپا به عنوان تولد حضرت عیسی و اینور به عنوان تولد خورشید و شب یلدا. این قصه گذشته اونه. و در کلیه سرزمین های ایرانی شب یلدا گرفته می شد، یعنی هم در ایران امروز ما و هم در کشورهای وارث تمدن ایرانی. روز روشن چون برانداخت نقاب از سر زلف، گویی از روز قیامت شب یلدا برخاست. این مال سعدیه. یعنی زلف رو، درازی زلف های قدیم خانم ها خیلی بلند بوده یه و بعد سیاه هم بوده، این تشبیه خیلی خوبیه به شب یلدا. بعد میگه که نظر به روی تو هر بامداد نوروز است، شب فراغ تو هر گه که هست یلدایی است. فراغ یعنی اونجا به زلف تشبیه کرده، اینجا به وصال فراغ. فراغ شب یلدا، یعنی وقتی آدم نمیرسه به اون خاص خودش، هی طولانی میشه، میشه یعنی زندگی یلدایی دارم. این تهران الان جشن مثلا یلدا رو میگیرن مردم، ولی معلوم نیست که تهرانی های مثلا زمان ناصرالدین شاه مثلا یا قبل اونها چطور میگیرتن. یعنی حتما در تهران مثلا دوره صفویه یا بیام اینور دوره زندیه و افشار و این حرفا، حتما یه ویژگی هایی داشته که الان تو اگر پیدا کنیم تهرانی اصیل که با قومیت های دیگه برخورد نداشتند و همچنان قاطی نشدن، شاید اون جشن ها رو بشه اونجا پیدا کرد، شاید.